بدن طبیعی. این طبیعیه طبیعیه. چی کار میکنی اینجا تو؟ به بچه ها آموزش میدی؟ گاهی هاشون علاقه داشته باشن میگن. چی کار میکنی معمولا؟ یه سینما. قبلن ورزش میکردی؟ قبلن ورزش. چند سال؟ تقریبا 7-8 سال. خب چی شد که ورزش و جاشو مواد مخدر پر کرد؟ حالا دوستان این نابابا شب نشینی و اینجور چیزا. پس که ورزش کارم میتونه معتاد بشه؟ بله. یک سیاست مدارم میتونه معتاد بشه؟ بله. یه هنرمندم میتونه معتاد بشه؟ یه آدم عادی هم میتونه معتاد بشه؟ بله میشه. یعنی بیماری اعتیاد. بیماری. چه راهی داری که بتونی یه پیامی بدی که این راهو برن؟ پیام آزادی. پیامی که باید قبل از هر کاری سلامش برن. آها. بعد کسایی هستن که دوره برشون هستن عاقبت اونا رو بگیرم. امید داشته باشم به زندگی، خودشون رو دست کم نگیرن، انگیزه داشته باشن، هدف داشته باشن. یک کار قشنگ تو ببینم انجام میده بچه ها الان. آره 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 آره. پس امید داری قهرمان بشی؟ چه پیام قشنگی. برای کی میکنی این کارو؟ واسه سلامتی خودم. برای قهرمان شدن نه. واسه سلامتی خودم، وجود خودم. نه دنبال مقامی یادم هستید. و این فروتنی رو میخوایی به نمایش بذاری؟ علی سلام بسرد بسرد بسرد. چند کیلو الان؟ ها؟ صد کیلو. ماشاءالله. خدا برکت. مرسی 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 مرسی. شاید براتون باورش سخت باشه عزیزان،
ولی اینجا یه کارگاه عظیم و یه کارخونه قالیبافی نیستش. اینجا یه مرکز بازپروریه در تبریز. شهر عشق، شهر محبت، شهر کار، شهر آدمای وطن پرست، آدمای خوب و آدمای مهربان. ولی خب متاسفانه اسیر بعضی از جوانانشون اسیر اعتیاد و مواد مخدر شدن و تصمیم گرفتن که از اون زندانی که در اثر سوء استفاده از مواد مخدر، قرص و الکل برشون به وجود اومده بیان بیرون و یک نگرش خیلی قشنگ مثل نیاکانشون به زندگی و مردم داشته باشن. من مهمون این بچه ها هستم و خیلی برام جالب بود که برای اولین بار دیدم که اینجا یه کارگاهی درست کردن که به خاطر توقف فکر، به خاطر اینکه کارآفرینی بکنم، به خاطر اینکه یه حرکت قشنگی بکنم، یه کار خیلی با عشقی انجام بدن، یک هنرشون رو به نمایش بذارن، دارن قالی میبافن و من حس کردم، لذت بردم که هنرشون رو دارن به نمایش میذارن که ما هم میتونیم، ما هم توانایی داریم. خوشبختانه هنر ایران و ایرانی در تمام جای دنیا زبان زده گوش جهانیان هستش و ما افتخار میکنم که یک ایرانی هستم. چی کار میکنی؟ ابوالفضل اینجا ما رو ذوق زده کرد. چقدر قشنگ دیدم تون تون داره قالی میبافه. ابوالفضل چی کار میکنی؟ ابوالفضل داره قالی میبافه. خب این بلد بودی این قالی رو؟ بله از اولش هم کار من از اولش هم؟ بیونم همین قبل از اعتیاد اونم همین کار میشه این کار رو میکرد. حالا چی شد که رفتی این کار رو بل کردید از سیر اعتیاد شدی؟ محبت ندید. چی؟ محبت ندید خانواده محبت ندید یه ها دیدیم تو دستمون محبت ندید کم دیدی محبت ندید کسی احساسات تو درک نکرد. خب بچه آخر خانواده بچه بگو بعدش یه ها دیدیم تو دستمونه داریم بار میزنیم و بعد اون بد حال داد ابوالفضل اون که بار میزدی اون که استفاده کردی به حال داد قربون شکله یه چمی خب بعد خلای تو پر کرد هم خنده می آورد هم گریه می آورد نه یعنی اون احساس ده که دیگران درکت نکردن اون حسی که دوستاشی دیگران بدن اونو اون مواد الکل و اون قرصه پر کرد نبید کرد راست ساده دید آره منو کسی ندید منو کسی حس نکرد ولی وقتی که شیشه الکل رو دستم گرفتم اون قدرت رو به من داد ولی خیلی زودم ازم گرفت الکل مخدر قرص مثل یه وامی مونه که بد میده بعد 10 برابر 100 برابر ازت میگیره درسته؟ مرسی چه چیزایی از دست دادی؟ این همون ابوالفضل معتاده چند وقت پاکی؟ تقریبا یه سال بعد میای اینجا قالی میبافی؟ یا اینجا توی همین مرکز هستی؟ همین مرکز هم هستی هستی میری و میای نه؟ میرم و میرم شوق پیدا کردی؟ شوق به زندگی؟ بله چه جوری شد؟ بگو که پیدا کردی؟ دیدم آخر عاقبت نداره دیگه شمون بود به رسوایی بکشه از دیوار دورتر میکنه دیگه آدم میفته تای چهار من هیچی ندیدم خدا کنه یه بار دیگه نیفتم تو بیفتم دیگه فایده نداره
This is my friend Rodney. This is my friend Rodney on heroin. This is Rodney on heroin. Rodney on heroin. Rodney on heroin. Rodney on heroin. Rodney. That was my friend Rodney. اما فرد وقتی قالی میبافی افکارت میره کجا؟ به زندگی میره. به زندگی امید پیدا میکنی؟ قبلا با این انگشته چی کار میکردی؟ با این دستایی که خدا به هدیه داده تو موقع مصرفی سیگاری بار میزدم بعدش الان چی کار میکنی؟ میبافم به زندگی امیدوارم. نقش زندگی خودتو مثل این قالی میتونی قشنگ ببافی؟ بله. تصمیم گرفتی؟ تصمیم گرفتم دیگه. بگو نرم تو منزلات میگن دیگه. نمیخوام دیگه بیافتم تو زندگی بهتره خطر پایده نده واقعا خسته شد. خستگی به چی میگن؟ از خودم هم خسته شدم ولی امیدوارم. از خودت هم خسته شد؟ اون کارهایی که من کردم خدا ای کاش نمیکردم. من چه کارهای بدا سم میکشیدم ول میگشتم امیدوار نبودم ولی دیگه امیدوار از این بدم امیدوار خواهم شد. زندگی قشنگه؟ نه خیلی قشنگ. برای اینکه زندگی قشنگ بشه چه کاری باید انجام بدی؟ کارهای خوبیه کارهای خوب بکنه آدم نره دنبال مواد اینا با کسی دعوا نکنه. دیدم آهنگ داریش داری گوش میکنی. دوست داری؟ هم زملهاشو دوست دارم هم آهنگشو دوست دارم. هم چی؟ زملهاشو دیگه. آه شعرهایی که میگه؟ بله آهنگش هم خوب پیاماشو. بله میدونی 16 سال و 4 ماه پاکه؟ بله 16 سال و 4 ماه پاکه بله. خودشم از اولش از این افتاد دیگه. حال میده نه؟ اون از یه سماست. آره یه پیام بهش بده. چی بگم؟ هرچی این روز داری بهش بگم ترکی بهش بگم. آه او دیگه بیدم چی فقط نبادن آخر داقبتی یخت آخر داقبتی یه تپران آلتو دیگه یه در رسوایی فامیل içinde, şehirde, mahallede, dostların yanında, nene deden yanında, kardeş bazıların yanında kurdelemek ve selam, o diyorum billahi çok et kurdeler adamıyım. Sonradan da gelip tabba olmaz. Cesse de gelir evde. Hele bir daha aynı an elinde saklanırsan bir daha böyle vurursan. Ya terek yedi de hiçsin. Ama bir ne ya ses biliyorsun ha? Yani o terek var onun. Thank you.
چند وقت پاکی؟ 6 ماه. میری بیرون میایی؟ سلام علیکم. سلام. زندگی رو دوست داری؟ الان واسم شیرین تر شد. آفرین. چرا شیرین فکر میکنی شیرین تر شده؟ دیدار خانوادم خوب شده. میشه دوستان رفیقان سر بلندم. یه چیزی درون اتفاق افتاده، اون چیه؟ امید پیدا کردی؟ به چی؟ به زندگی. مواد مخدر چه چیزی از تو گرفت؟ خانواده ما گرفت، کار ما گرفت، آبرو ما گرفت. یه پیام بده به دوستت، کسی که تو رو میخواد ببینه. چه پیام؟ پیام زندگی. ترکی بگو. امیدوارم هر حال دادی سالم سر بلند خوش باشی. وقتی قالی میبافی فکرت چقدر تغییر میکنه؟ البته واقعیت این اجبار، کار اجباریه من، اجبار کار میکنم، چون بیرون نمیتونم پاک بمونم، به خاطر من اومدم اینجا. خب بیام این شغلم انتخاب کردی؟ آره البته شغل اولم همینه. آها. بعد از اون کوپن فروشی میکردم تو بازار. آها. من یه الان کوپنم هست؟ نه نیست، الان کوپن رو جمع شده. خب بعد خیلی سال بیکارم. آه. 31 سال من کشیدم. 31 سال و نیم. چی میکشیدی؟ 24 ساعت تریاک و شیره و هشیش. 8 سال هم کریستال و شیشه و هیروین. 8 سال؟ 8 سال، 24 ساعت شیشه و تریاک و شیره و هشیش. 8 سال هم شیشه و کریستال و هیروین میکشیدم. آه. الان 5 ماه 7 روز پاک موندم، جلسه میرفتم دائم، 14 روز از جلسه موندم، 5 روز مصرف کردم، اومدم کانون تمایل 5 روز موندم، رفتم دوباره 3 ماه و 5 روز پاکم. همین. چرا بیرون نمیتونی پاک بمونی؟ نمیدونم کلم خرابه یا چی؟ چیکم بود دارم، نمیتونم والله پاک بمونم. واقعیت کمینه، دو تنم دختر دارم، بزرگ شدم، به خاطرم ناراحتم. الان اومدم اینجا تو ماهو کار میکنم، میرم. هزینه زندگی تو چجوری در میاری؟ واقعیتش یه دخترم کار میکنه، من دیپلم کنکور. بله. یه مقدار خودم هم تهیه میکنم. آه. بخواد همین. عمرم از عمرم گذشته، الان 40 سالم، از 16 سالگی من با کشیدم. چه چیز اگر دست دادی؟ همه چیز، به خصوص دندانهایم را، گیافم را، آبرویم، حیثیتم. چقدر با دقت کار میکنی؟ 100 درصد که بلاخره شغلمون همینه، باید از دقت کار بکنیم تا خراب نشه. اگه خراب بشه میگن این اوستا خودش خرابه. اینم ریزش زیاده، آدم باید یواش یواش. ابریشمه؟ آره ابریشمه، ریزش 70 70 درجه. خب میشه یه سوالی از شما بکنم من؟ بله.
چرا حالا با نمیخوام بگم با دقت، نمیخوام بگم با وسواس، نمیخوام بگم که با خیلی چیزا رو باید رها بکنی، میخوام اینو بگم چرا با همینطوری که با عشق این قالیو میبافی، چرا با عشق این برنامه رو دنبال نمیکنی؟ تو معلومه چقدر کار درسته، چقدر آدم با عشقی هستی، چقدر زحمت کشیدی تو این سالها زندگی دو تا، حالا نمیخوام بگم بچه ها نگاهشون به توه، چرا با عشق این کار بهبودی رو دنبال نمیکنی؟ اولا من تو عرض 31 سال مصرفم هیچ وقت تصمیم نگرفتم که پاک بمونم. مثلا یه روز پاک نماندم، حالا که پاکم با عشق تصمیم گرفتم پاک بمونم. با عشق رفتم جلسی بخیره، حالا همون بندم اینجا دو ماه کار میکنم. من تصمیم گرفتم بعد از 31 سال با عشق پاک بمونم. خب من این چیزی یه سوالی از شما بکنم، شرط این که بخوایی تو با تجربه‌ای که تو داری بخوایی پاک بمونی چیه؟ به نظر من جلسه کار خانواده، قدم خانه، راهنما گرفتن. چند سالته؟ 37 سالمه. پس نگاه کن به من. آره. منم تو 40 سالگی گوشتم کنار. آره. الان 58 سالم. بمیاد 58 سالم باشه؟ نه نمیاد. چرا سفید شده؟ منم سفید شده. رنگ سیاه گذاشتم. والله. تمام بود. خیلی از اون جوان‌تری. شناسنامه 52. 1352 هم. خب. من سن واقعیم خیلی هم. خب ببین نگاه کن به من. و تو میتونی دوباره؟ آره میتونم، تونستم. الان پاکم 3 ماه و 5 روزه. داریش میگه چی؟ دوباره میسازمت وطن. آره وطن. خب من میخوام دوباره خودمونو بسازی. اینشالله. چجوری باید بسازیم؟ بگو. باید تصمیم بگیریم. بگو بگیم. اصلا دردمون کمک بگیریم. جلسه بریم. خب. داری خدمت میکنی به بچه ها؟ واقعیتش چون این درد بیدرمونی رو من خودم هم کشیدم، حالا خودم یه دورانی واقعا پریشون این مواد و مصرف مواد شد. راهنمای من حاج زهده. بعد حاجی هم میشه میگه که بزرگترین جلای روح و تن خدمت به همدرد و همنوعه. حالا ما اینو یاد گرفتیم و داریم تو زندگیم و عملیش میکنیم. بله. واسه همون خاطری که میخوام حالا هرچی تو چنته خودم دارم، هرچی که یاد گرفتم تو این مدت که پاک موندم. چند وقت پاکی تو؟ من الان 4 سال و 10 ماه. ماشاءالله. میشه بپرسم چی مصرف کردی الیاس؟ من همه چی، هر چی که تو اون زمان آرومم میکرد. چه اتفاقی برای تو که سنی هم نداری، خیلی جوونی، برای تو افتاد که تونستی بذاری کنار 4 ساله؟ توی مدت کوتاه خیلی پریشونم کرد. خب یعنی از کل جامعه، از کل اون اطرافیانی که دور برم بودن، یعنی فاصله انداخت بینمون یه مدت خیلی کمی، که آخر آخرش دیگه واقعا پریشون، یعنی روحن تو عذاب بودن، جسمن تو عذاب بودن.
یعنی یه شرایطی بود که دیگه نمیتونستم زندگی کنم، فقط مصرف میکردم که اون اجبار به مصرفم بره. ولی الان خدا رو شکر میکنم که این مدتو بدون مصرف هیچ گونه مواد مخدری تونستم پاک بمونم. اون الیاس گذشته مرد. اون الیاس گذشته دیگه نیست. نیستش. من الان مثلا فردا انتخاب واحد دانشگاه بهزیستی میخوام برم برای ادامه تحصیلم. چه رشته ای؟ رشته مددکاری اجتماعی. فکرش اصلا میکردی بری یه موقعی؟ نه، من اواخر مصرفم. چند سالت الیاس؟ من 34 سالم. 12 سالم. 28 سالگی اومدی تو برنامه. آره 12 سالم مصرف کردم این مواد رو. بعد الان مثلا یه زندگی نسبتا آرومی دارم. بعد یعنی این آرامشی که مثلا از جمع همدردان میگیرم، راضی نیستم با هیچ گونه مصرف مواد مخدری عوضش کنم. یعنی با کار کرده قدم ها همونطور که دوستمون گفت، بعد با گرفتن راهنما، با استفاده از جلسات، بعد کار، سرگرمی تو خانواده، با این دور چیزا دیگه نیازی به مصرف نمیبینم. چون مصرف اولین و آخرین کاری که با من کرد، یعنی پریشونم کرده بود. من همه اواخر مصرفم، یعنی طوری شده بود که مصرف میکردم که اووردوز کنم. یعنی توی روحیه‌ای بودم که یعنی دوست داشتم که بمیرم. که یه شب هم سرمون رو گذاشتیم رو زمین رو گفتیم یا یا از این درد نجاتمون بده. خدای لطف کرد که من الان به این درک رسیدم که هر کسی تو این جامعه اصلا تو این کره خاکی سهمی داره واسه خودش، یه مسئولیتی داره واسه خودش. حالا شاید مسئولیت منم کمک به همدردان باشه تو این زندگی که خدا به من لطف کرده. واسه همون خاطر دوست دارم ادامه تحصیل بدم تو همین رشته تا بتونم بیشتر از این که الان از دستم بر بیاد مثلا واسه همدردان خدمت کنم، بیشتر از این نه تنها تو این مجموعه تجربه شو که داری، تجربه درد و رنج و مداواری که داری، حالا بیا علمیش هم یاد. آره دقیقا که بهتر بتونی. من هم مثل شما هستم، من هم رفتم دانشگاه، همین هدفم بود و همین راه شما رو که داری میری من رفتم و حالا. ولی خب هیچ چیزی مثل تجربه همین قلب نیست. قلب این وقتی که کاملا درست و به این معتاد میرسی، میگه اون کتاب و درستتو میذاری کنار و پشت همینجور که داری خدمت میکنی. یعنی این نتیجه رو اگه بخوایم بگیریم، یه معتاد و یه معتاد و یه معتاد میتونه درک کنه. یعنی من خودم به این نتیجه رسیدم، حالا قبل منم حتما که یه چیزی بوده که به این نتیجه رسیدن که یه معتاد و یه معتاد میتونه هم مهار کنه هم درکش کنه. واسه همون خاطر من چون این تجربه مصرف مواد رو داشتم، واسه همون خاطر خیلی دلم میخواست که به قول شما اون قسمت علمیش هم تجربه کنم تا بتونم شوق زندگی رو اینا پیدا کردم. آره بیشتر از این بتونم یه خدمتی بکنم. حالا اومدی تو این و حالا چه اتفاقی قشنگی برات افتاد که اینقدر هدفمند شد زندگی؟ من همون متهم دیروز بودم، الان محترم امروز. متهم دیروز، متهم امروز. محترم امروز. متهم دیروز، محترم امروز. چه جالب. دیروز انگشت‌نما بودی، امروز انگشت شماره. آره. همون داستانی که میگه سلسله موی دوست، حلقه دام بلاست. هر که در این حلقه نیست، کار غزی ماجراست. دقیقا زندگی تلف کنی شده. آره ولی اولویت زندگی چی هم؟ من اولویت های زندگیم فقط خدمته، همین. من خیلی دوست دارم خدمت. حالا گذشته از همدرد، من امروز یه جلسه بودی، جلسه اولیا و مربی ها. یعنی درصد اعتیاد، سن اعتیاد خیلی پایین اومده. میدونی من خودم برادر دارم، برادر کوچیک دارم،
نه اینکه ما خودمون خلاص کردیم دیگه خلاص، نه، این زندگی ادامه داره. من هدفم فقط الان خدمت به خلقه، خدمت به همدردمه، خدمت به اونی که میخواد برای اولین بار یه پک از این مواد مخدر رو بزنه، میخوام به اون خدمت کنم. یعنی از هدفهای زندگی میشه گفت همیناست که بتونم یه دست یکی رو بگیرم که حالا نیفته تو اون منزلابی که من افتادم. اولین باری که زدی به خاطر اون خلایی که درونت بود، یا از روی کنجکاوی یا از روی لذت، اون اولین باره از روی چی زدی؟ اون اولین باره که الان بچه های ما هم جوون ها بچه ها دنبالشن. حالا میدونی زندگی ها خیلی متفاوتن. زندگی من یه زندگی بود که سرشار از مشکل بود، چون من سن پایین مادرم از دست داده بودم، واسه همون خاطر زندگی ها خیلی متفاوتن. من آره یه خلایی داشتم تو خودم که دوست داشتم اونو پر کنم. برای اولین باری که یه دوستی داشتم پیشنهاد داد، خدا رحمتش کنه، اونم برای سر مصرف مواد داره اووردوز کردن و فوت کردن، که ایشون مثلا یه پیشنهادی دادن به من که مواد سبز میتونه اون خلا رو پر کنه. من اون مواد سبز رو پر مصرف کردم، اون خلا رو دیدم که داره پر میکنه. اون زمان شروع به استفادهش کردم دیگه، به عواقبش فکر نمیکردم که من معتاد میشم و بعد من دارم مصرف میکنم چه بلاهایی ممکنه سرم بیاد و اینا رو دیگه فکرشو نمیکردم. ولی الان تو اون ذهنیتم که تنها چیزی که خلای ما رو میتونه پر کنه مصرف مواد مخدر نیست. یعنی اون خدمتی که من مثلا الان دارم به هم دردم میکنم، اون خلای منو واقعا از روی حقیقت داره پر میکنه. اونایی که داشتن مثلا خلای ما رو پر میکردن، اونا کاذب بودن، یه خلا پرکنهای کاذبی بودن که ما رو واقعا داشتن به سوی پریشانی، به سوی بی خانمانی، به سوی بی آبرویی، به سوی خیلی از چیزایی که بد بودن داشتن ما رو میکشیدن به طرف اونا. ولی الان خدا رو شکر میکنم که به کمک این برنامه تونستم حالا به یه درکهایی برسم، به یک فهمهایی برسم که بدونم که خلایی که تنها میتونه آدم رو پر کنه یاد خداست، خدمت به خلق خداست، خدمت به همدرد و هم نوع مثلا یه بشر میتونه این خلا رو پر کنه. که این خلا موقعی که پر میشه دیگه هیچ چیزی نمیتونه این خلا رو خالی کنه. من الان به این درک و فهم رسیدم و خیلی ممنونم از مؤسسات که مثلا دارن ما رو حمایت میکنن، اون بنیانگذارهای این برنامه، پیشکسوت ها. آره از همه شون تشکر میکنم که واقعا زای بسیار تشکر. الان با عشق زندگی میکنی؟ آره. با عشق دختر مورد علاقت رو پیدا میکنی؟ آره. با عشق بچه دار میشی؟ با عشق راه میری؟ با عشق حرف میزنی؟ آره. با عشق غذا میخوری؟ همش عشق دیگه. درسته. نه کاملا درست. میخندی؟ آره. لبخند میزنی؟ همین که یه آرامش خاصی دارن. آره. اون خودش واقعا یه دنیاییه واسه من. مردم رو میبینی؟ آره. قاطی مردم میشی؟ آره. کمکشو میکنی؟ درد یکی رو میبینم. درد خودم نمیذاش درد دیگران رو ببینم. ولی الان خیلی خوشحالم که میتونم به اون بینش تونستم برسم که مثلا درد یکی رو ببینم، که مثلا قبلا درد خودم نمیذاش که درد یکی رو ببینم. ولی الان خیلی خوشحالم از این برنامه که میتونم واقعا دردای یکی رو ببینم. منم خوشحالم داری خدمت میکنی و اینم قسمت شد که من امروز شما رو ببینم، خدا رو شکر. پس میشه، من میخوام این پیامو بدی که میشه بدون مواد مخدر زندگی کرد. آره آره. آفرین. حتما. آفرین. حتما که میشه. یعنی هیچ کاری شدنی نیست تو این دنیا،
یکی که میگه من نمیتونم نشدنی تمایلشو نداره. آفرین. آره نمیخواد. آره اگه تمایلشو داشته باشه که به زندگی پر عشق برسه حتما که میتونه. آفرین. باید چیکار کنه اولین قدم؟ اولین قدم تمایل داشته باشه. آره باید بخواد. از اون جهنم بیاد بیاد. آره من یه جایی یه مطلب اون اوایل پاکیم یه مطلب خاصی رو خوندم که خیلی دوست دارم این مطلب رو. دیگران قصه میگفتن که ما خوابمان ببرن، ما قصه میگوییم تا دیگران بیدار شد. یه پیام زبون آذری بده داریوش که میدونی 16 سال 4 ماه پاکه. آره این فیلم رو میبینه خیلی آره. چه پیامی داری بهش بدی؟ من اول این که تشکر میکنم ازش که یه باور واسه همه همدرداش، واقعا یه باوره. بعد از زحماتی که داره میکشه خیلی تشکر میکنم. زحماتش که حالا اسمش به خاطر هم به خاطر خوش هم دردشه، شنیدی میبینی برنامهاشو میبینی یا اینکه حس میکنی؟ نه من حس میکنم. حس میکنم. آره آجه. من حس میکنم اون زحماتی که داره میکشه رو حس میکنم. اون وانی هم درد. آره بعضی از برنامه هاشو دیدم ولی تو اینه. آره ولی میدونین عشق یه چیز حس کردنیه. آفرین. نباید ببینیش، باید حسش کنی. عاشقه. آره واقعا عاشقه. آره یه دنیاییه واسه خود. آره خدا یه دونه هست. دقیقا عاشقه. من خیلی دوستش دارم و خیلی احترام قائلم واسش. آره آره. یه پیام ترکی بهش بده هم زبونته. سن بیزن باورمسن، نه تنها بیزن بیر دنیا هم باورسن. Biz hamımızın ürəyimiz sənləndi. Və mütməinliq ki, pəs eləməyəcəksən. Sənə qəb neşinin yoxdur. Biz çox söyürük səni. Və söyürük bu işləri ömrünün axirindəcən, axirin nəfəsi və cəni davə verəsən. Hər kocayı dünya həz, başı həzdir. Arə, arə, hər kocayı dünya ki həzdir, inşallah ki səlamətmiş. ترس تنها بودنه، ای ترس تنهای من، اینجا چراغی روشنه. اینجا یکی از پسشا وحشت میکنه، هر روز از فکر سقوط با کوه صحبت میکنه.
This is your brain. This is drugs. This is your brain on drugs. Any questions? Yeah, I have questions. Prescription drugs aren't as bad as street drugs, right? Weed's legal, isn't it? Drinking is worse than smoking weed. Isn't it? Why is heroin so addictive? Molly just makes you feel happy. I have questions. Mom? Dad, did you ever try drugs? They're going to ask. Be ready. Go to drugfree.org. A message from Partnership for Drug Free Kids. ارسال آثار خود با اهداف انسان دوستانه آینه همگام شوید. سپاس به همه شما که با ارسال فیلم‌های مستند، مطالب و مصاحبه در مورد آسیب‌های اجتماعی سرزمینمان، بنیاد آینه را در راستای توانمند کردن جامعه از راه آگاهی، آموزش و پیشگیری یاری می‌کنید. و ما می‌اندیشیم که موضوعات و پیام‌های آگاهی دهنده باید از آرشیوها بیرون آورده و استفاده شود تا مردم پیاپی با آنها روبرو شوند. شما که مایلید مرهم گذاری بر زخم‌های جامعه باشید، آینه را روزنه‌ای بدانید برای انعکاس کارهایتان به هر شکل تهیه شده. رسیدن به جامعه‌ای سالم عزمی عمومی نیاز دارد که هر کس باید در حد توان خود این وظیفه ملی را انجام دهد.